سرخط خبرها. تأکید آلمان بر اخراج پناهجویان افغان. انگلا مرکل میگوید کسانی که به دلیل مشکلات اقتصادی در آلمان پناهنده شدند اخراج میشوند. زمانی که شمالی به دلایل اقتصادی تحریک به بیرون شدن از کشور میشوند، نه اینکه تهدید مستقیم متوجه جانشان باشد. در این گونه موارد ما باید آنان را به افغانستان دوباره برگردانیم. از صرفه‌جویی 1 میلیاردی تا پرداخت بدهی‌های چندین ساله. مقامات در وزارت داخله میگویند این وزارت چندین میلیون افغانی را از قراردادها صرفه‌جویی کردند. عقب‌گرد افغانستان در بخش اینترنت. افغانستان از میان 167 کشور از لحاظ خدمات اینترنتی در جایگاه 156 قرار دارد. وضعیت کلی اقتصادی افغانستان خراب شده، طبعاً تاثیر خود روی خدمات اینترنتی و توسعه مخابرات در افغانستان میذاره. خوشبختانه ما جایگاه خود حفظ کردیم. و کارت سبز پارلمان بریتانیا به دولت این کشور. پارلمان بریتانیا به نیروهای این کشور اجازه داد که مواضع داعش را در سوریه و عراق بمباردمان کنند. سلام بر شما. با مهمترین ها از یک با من نصرت منصور خوش آمدید. آنان که به دلیل اقتصادی و یا به منظور زندگی بهتر به آلمان می آیند دوباره به افغانستان برگردانده خواهند شد. انگلا مرکل نخست وزیر آلمان می گوید ما از تهدید راسافغانی در افغانستان آگاه هستیم و این آشکاراست که حدود 980 سرباز آلمانی در افغانستان به ویژه در شمال باقی می ماند و این تعهد دراز مدت ما نسبت به افغانستان است. در همین حال رئیس جمهور غنی که در آلمان به سر می برد تاکید دارد که مهاجرت یک روند خطرناک و پرهزینه است و از هر 10 پناهجو 4 پناهجو همه چیز خود را در مسیر راه تا اروپا از دست می دهد. ما باید در تبادل معلومات و تغییر ذهنیت که گویا سرکهای اروپا با طلا فرش شده مشترکاً کار کنیم. همکارم عبدالله خنجانی که رئیس جمهور را در سفر اروپا همراهی می کند این گزارش را فرستاده. رهبر یکی از بزرگترین کشورهای صادرکننده پناهجو به پایتخت رسید که بیشترین پناهجو را میزبانی می کند. انگلا مرکل نخست وزیر آلمان میگوید زمانی که شمار به دلایل اقتصادی از افغانستان بیرون میشوند و تهدید جدی متوجه جانشان نیست باید دوباره به کشورشان برگردند. زمانی که شماری به دلایل اقتصادی تحریک به بیرون شدن از کشور میشوند، نه اینکه تهدید مستقیم متوجه جانشان باشد. در این گونه موارد ما باید آنان را به افغانستان دوباره برگردانیم. ما باید هرچه در توان داریم انجام دهیم تا یک آینده بهتر برای افغانها در کشور خودشان ایجاد شود. ظاهرا رئیس جمهور غنی نیز با این طرح موافق است. او میگوید که مسئولیت آلمان ایجاد افغانستان باثبات است و نباید کمک های آلمان متوجه 30,000 افغان پناهجو شود. در گام نخست وظیفه آلمان ایجاد یک افغانستان باثبات است. حمایت آلمان متوجه 30 میلیون افغان است، نه اینکه به 30,000 افغان رسیدگی کند. ما باید فکر کنیم که سرمایه گذاری بر 30,000 نفر شود یا به 30 میلیون افغان. ما خواهان کمک به افغانستان باثبات و تداوم حمایت از جرمنی هستیم. ظاهراً طرح‌های دیگری نیز برای مهار ساختن بحران پناهجویی میان این دو رهبر مورد بحث قرار گرفته است. نخست وزیر آلمان میگوید که کابل باید صدور پاسپورت را بر شهروندانش محدود کند و یا آسیب دیدگان را به مناطق نسبتاً امن‌تر انتقال دهد. ما از حکومت افغانستان خواستیم صدور پاسپورت برای شهروندانش را محدود کند. در این مورد نیز صحبت کرده ایم. یک راه حل این خواهد بود که پناهجویان در بخش‌های امن افغانستان انتقال داده شوند، جایی که برنامه‌های انکشافی بتواند متمرکز شود. ما می‌دانیم که مناطقی در افغانستان است که در وضعیت بد امنیتی قرار دارد، در حالی که در شمار دیگری از محلات وضعیت امنیتی بهتر است. و اما رئیس جمهور غنی به بعد قانونی وضعیت پناهجویی تاکید دارد و میگوید که هر دو طرف تعهد دارد در مسیر قانونی حرکت کند.
حکومت افغانستان و آلمان در مورد پناهجویان به روندهای قانونی متوسل می شوند. قانون مهاجرت آلمان و کنوانسیون های بین المللی که رئیس جمهور کرزی امضا کرده بود واضح است. هر دو طرف به مسیر قانونی حرکت می کنیم تا مطمئن شویم که قانون عملی شده و مردم به زندگی شرافتمندانه ایشان ادامه می دهند. باز هم می خواهم تاکید کنم که راه های قانونی واضح است. در چنین یک وضعیتی که بیشتر پناهجویان دوباره به کشورشان برگردانده خواهد شد، آیا امید برای گروه خاصی از پناهجویان وجود دارد؟ مرکل نخست وزیر آلمان میگوید که آن شماری از افغانهایی که با نظامیان آلمانی وظیفه اجرا کردند و حالا جانشان با تهدید جدی روبروست، توافق وجود دارد که پذیرفته خواهند شد. از آنجایی که شماری از افغانهایی که با نظامیان آلمانی در افغانستان وظیفه اجرا کردند با تهدید جدی روبرو هستند، من با وزیر داخلی ما صحبت کردم که این مسئولیت ماست تا آنان را بپذیریم و ما شماری دیگری که به سادگی به منظور زندگی بهتر از افغانستان بیرون شدند باید دوباره به کشورشان بازگردانده شوند. در همین حال رئیس جمهور غنی تاکید دارد که روند پناهجویی یک فرایند خطرناک و با هزینه است و از هر 10 پناهجو 4 پناهجو در مسیر راه به اروپا همه چیز خود را از دست می دهد. مهاجرت یک روند خطرناک و پرهزینه است. هر پناهجوی افغان که از کشور بیرون می شود حدود 20 تا 25 هزار دلار برای رسیدن به مرزهای اروپا هزینه می کند. از هر 10 پناهجو 4 پناهجو همه چیزی خود را در مسیر راه تا اروپا از دست می دهد. ما باید در تبادل معلومات و تغییر ذهنیت که گویا سرکهای اروپا باطلا فرش شده مشترکان کار کنیم. با وجود سیاست سخت گیرانی آلمانی ها در برابر پناهجویان افغان و اما نخست وزیر مرکل تاکید دارد که از تهدید هراس افکنی در افغانستان آگاه است و قرار است که 980 سرباز آلمانی پس از 2016 نیز در افغانستان باقی بماند. ما از تهدید هراس افکنی در افغانستان آگاه هستیم و این آشکار است که حدود 980 سرباز آلمانی در افغانستان به ویژه شمال باقی میماند و این تعهد دراز مدت ما نسبت به افغانستان است و ما میخواهیم که روند گفتگوهای صلح با طالبان تصریح شود و راه حل سیاسی به مشکلات افغانستان جستجو شود. رئیس جمهور غنی پیشنهاد هم برای رسیدگی به وضعیت بد پناهجویان دارد. او انتظار دارد تا مقامات ارشد آلمانی به کابل بیایند و روی یک طرح همه جانبه کار شود. رسیدگی به مهاجرت قانونی وظیفه ماست و اما رسیدگی به مهاجرت های غیر قانونی نیازمند یک برنامه کامل چند جانبه است. من واقعا انتظار دارم که وزیر داخلی شما به افغانستان سفر کند و یک جا با وزیر انکشاف افغانستان یک برنامه همه جانبه را طرح کنند. با آنکه توقع می‌رفت حکومت افغانستان با یک برنامه منظم برای مهاجرین وارد اروپا شود، اما دیده شد که نه تنها حکومت افغانستان برنامه‌ای نداشته بلکه سیاست مهاجرپذیری جرمنی هم تغییر کرده. حال باید انتظار کشید و دید که آینده مهاجران در جرمنی چه خواهد شد. عبدالله خنجانی، تلویزیون یک، برلین جرمنی. و حالا هم همکارم عبدالله خنجانی از برلین از طریق اسکایپ با ما وصل است. عبدالله، کلانترین نگرانی موضوع پناهجویان افغانستان است. دقیقا حکومت افغانستان، سران حکومت افغانستان با رهبران حکومت آلمان به چی نتیجه رسیدند در مورد پناهجویان افغانستان؟ اولی که بسیار دقیق معلوم نیست، واقعا عرف سیاسی برمی است که نمیشه واقعیت های دو طرف که در مذاکرات با هم تبادل میکنن او را رسانه‌ای بسازن. اما چیزی که اینجا بسیار واضح و روشن است چند نقطه اساسی در مورد پناهجویان است. اولی که پناهجویان افغانستان حضورشان و ادامه آمدنشان به اروپا بیشتر از ظرفیتی است که توانایی جذب این همه مهاجر بر اروپا میده که خودش با مشکل اقتصادی و فرهنگی و سیاسی و به ویژه در آخر امنیتی مواجه است. نقطه دومی است که در گذشته ها بیشتر مهاجران وارد اروپا می شدند که از یک کلاس بالاتر و از یک زندگی بهتر در افغانستان برخوردار بودند. حالا تفاوتش با این است که همه کسایی که بیشتر از روستاهای افغانستان است و در چند سال گذشته پیوسته در ایران و ترکیه به خاطر کارهای شاقه و مردیکاری و مزدورکاری زندگی میکردن و به کار ادامه میدادن وارد اروپا شدند. سومی که افکار عمومی به شدت مخالف جذب این همه مهاجر هست، نه تنها مهاجر افغانستانی بلکه مهاجر که از سوریه هم آمده و مهاجرای سوری
فعال دیده شود که آنچه امروز هم رقم شما نشر کردین و گفته شد در موردش از جانب نخست وزیری سیاست رسمی است یا میتونه در راستای ازی باشه که به نحو فشار داخلی را کمتر بسازن؟ ما چیزی که بسیار واضح است که حکومت افغانستان به برنامه بوده، برنامه خاص نداشته. رقم شما در کلپ رئیس جمهور غنی دیدین، رئیس جمهور غنی انتظار از این را میکشد تا وزیر داخلی آلمان وارد افغانستان شود و بحث روی موضوعات اساسی به ویژه پناهجویان هم صورت بگیرد. عبدالله، کلانترین موضوعی که مطرح میشه اخراج پناهجویانی که به لحاظ اقتصادی با اروپا برآمدن. دقیقا آمار مشخص وجود داره که چه تعداد پناهجویان بالاخره از آلمان اخراج خواهند شد و تصمیم بر او کسایی که همه چیز خود در راه اروپا مصرف کردند و تا خود رساندن چه است؟ باید چی کنن تا اونا را از این بحران نجات بدن بالاخره؟ دقیقا همین پرسش بود که دیروز ما از نخست وزیر مرکل مطرح کردم که یک تعداد زیاده از این پناهجویان که وارد از افغانستان وارد اروپا میشن همه چیز خود در افغانستان میفروشن جمعن. به چند دلیل آمار دقیق و مشخصی وجود نداره. اولی که هنوز روند آمدن پناهجویان به طرف اروپا ادامه دارد. دومی که یک تعداد زیاده از پناهجویان وارد اروپا شدن و هنوز ثبت و راجستر نشدن. و سومی که متاسفانه هنوز حکومت افغانستان برنامه برای دقیق سازی آمار شمار پناهجویان افغانستانی نداشته تا هنوز. حال دیده شود که ارچند تا هنوز نمونه خاصی وجود نداره از این که گروهی امور رقمی که ما شاهد اخراج پناهجویان افغان از ترکیه بودیم از جانب اروپا صورت گرفته باشه، به ویژه از طرف آلمانی ها. اما به دور از انتظار هم نخواهد بود که یک تعداد کسایی که وارد اروپا شدن اینجا درخواست پناهندگیشان قبول نشه. سپاسگزار. عبدالله، آخرین سوال من، اگر کوتاه اشاره کنی، تعهد آلمان در مبارزه با آرس افغانی بر افغانستان تازه ترین تعهدش چی است؟ امور رقمی که خانم مرکل گفت بسیار واضح و روشن است که جرمن ها تعهدشان دوامدار است و پس از 2016 980 سربازشان به افغانستان باقی میمانند، به ویژه در شمال افغانستان. چیزی که مهم است، در چند سال گذشته، حداقل در 13 سال گذشته، آلمانی ها بیشتر تلاش کردند در شمال افغانستان باشن و یک بگونه نقش آیل میان غربی ها و روس ها که آسیای میانه به عنوان عمق استراتژیک سنتیشان مطرح میشه مد نظر است. چیزی که در قندوز صورت گرفت یک خبر بد در جهان هم بوده و باور اینجا این گونه است که حضور نظامی های جرمنی دوامدار در افغانستان می باشه، مشروط به این که باید پروسه سیاسی و مذاکره با طالبا هم قوت پیدا بکنه و سرعت پیدا بکنه تا یک راه حل سیاسی به مشکل افغانستان هم پیدا شود. سپاسگزار از خودت عبدالله. همکارم عبدالله خنجانی بود که از برلین تازه ها را در مورد سفر رئیس جمهور غنی ارائه کرد. در 4 ماه پسین وزارت داخله توانسته است 1.5 میلیارد افغانی را در 652 قرارداد صرفه جویی کند. افزون بر این، مسئولان این وزارت میگویند وزارت داخله همچنان توانسته است تمام بدهی های سال پسینش که از قراردادها باقی مانده بود را نیز بپردازد. در کنار این، وزارت تاکید میکند که تا 3 ماه دیگر تمام منصوبین پلیس بایومتریک خواهند شد. محمد غازی رسولی جزئیات میدهد. شماری از مسئولان وزارت امور داخله در اینجا گرد آمدند تا از دستاوردهای اقتصادی پسین این وزارت سخن زنند. اینان میگویند در 4 ماه پسین توانستند 1.5 میلیارد افغانی را در قراردادهای این وزارت صرفه جویی کنند و همچنان 76% بودجه را نیز به مصرف رسانند. در سال 94 به تعداد 652 دوسیه در مجموع که ما تا مراحل کردیم که حجم از 13.8 میلیارد افغانی میشد، حدود 1.5 میلیارد ما در قیمت مواد حاشیه و محروقاتی در سطح ولایت هم به اصطلاح یک نو صرفه‌جویی یا مسئولیت اقتصادی دو داشتیم که قیمت ها پایین آمده. بودجه انکشافی وزارت امور داخله برای سال مالی 1394 612 میلیون افغانی بوده که 467 میلیون افغانی آن به مصرف رسیده است که 76% را احتوا می کند. معین تأمیناتی وزارت داخله هم میگوید این وزارت توانسته است تا بدهی های سال پسینش را بپردازد، پولی که شماری از شرکت های قراردادی بالای این وزارت داشته است. وزارت امور داخله متعهد به این است که هر مکلفیتی را که قبلا توسط همکارای ما صورت گرفته او را پرداخت بکند. ولی شما میفهمید که ما منابع محدود داریم، یعنی منابع به حد و حصر نداریم.
با این حال شمار دیگر اما تاکید دارند که با نظارت نهادهای ناظر بین المللی روند اصلاحات می تواند به گونه بهتر اجرا شود. همکاری های با ادارات چون سیگار و با دیگر ادارات که در بخش تفتیش و نظارت با همکارای بین المللی ما کار میکنه، او را هم شامل بسازیم که تا واقعا بتانیم اصلاحات را که از 5 ماه به این طرف شروع شده ملموستر و بهتر بسازیم. سپاده بنده تیمونه کار کهی پس اوز پیلن پا کندار که تیمونه دی پران اولایت که دی نور اولایت و تم لیگلی دی سرزو مکنوی طول بایمیتری که او ایرانستای او رسایی. در کنار این مسئولان وزارت داخله تاکید دارند که برای اصلاحات بیشتر و بهتر در این وزارت کار روند ساده سازی قراردادها، شفافیت و نظارت از قراردادها را آغاز کردند. و حالا هم یک خبر که همی اکنون به دست ما رسید، ملا اختر محمد منصور رهبر شاخه طالبان کشته شده است. ملا اختر محمد منصور سه‌شنبه شب در درگیری که در خانه ملا عبدالله سرحدی در کویته پاکستان بین افراد گروه طالبان صورت گرفته بود زخمی شد. تا اکنون حکومت افغانستان و رهبری گروه طالبان کشته شدن آقای منصور را تایید نکردند، اما برخی منابع نزدیک به گروه طالبان کشته شدن آقای منصور را تایید کردند. حکومت افغانستان تنها تایید کرده است که آقای منصور زخمی شده است. درگیری که سه‌شنبه شب در خانه ملا عبدالله سرحدی با وقوع پیوست، 5 مقام دیگر گروه طالبان نیز کشته شدند. افغانستان در 5 سال گذشته از رهگذر اینترنت پیشرفت نداشته است. اتحادیه بین المللی ارتباطات در تازه ترین گزارشش نگاشته است که 167 کشور که در رده خدمات اینترنتی قرار دارد افغانستان است و بعد از زیمبابوه، روندا و لامبریا در رده 156 قرار گرفته. وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی میگوید که این وزارت بودجه ندارد تا خدمات فایبر نوری و اینترنتی را در ولایت‌های کشور فعال سازد. تمیم شهید جزئیات می‌دهد. رده‌بندی تازه اتحادیه بین المللی ارتباطات درباره پیشرفت خدمات اینترنتی. کوریا، دنمارک و ایسلند در صدر فهرست قرار دارند و پیشرفت‌های خوبی در بخش خدمات اینترنتی دارند. اما افغانستان از پایان جدول در رده 11 است و در 5 سال گذشته هیچ توجهی در این بخش نشده است. در جهان 167 کشور اینترنت دارد و افغانستان مقام 156 را به خود اختصاص داده است. اینترنت در این کشور در 5 سال گذشته پیشرفتی نداشته است. در حال حاضر 3,200,000,000 نفر در جهان به خدمات اینترنتی دسترسی دارند، اما در افغانستان تنها 5,000,000 به این خدمات دسترسی دارند. وزارت مخابرات میگوید که پیشرفت و بهتر شدن خدمات اینترنتی بستگی به وضعیت اقتصادی کشور دارد که در دیگر بخش این گزارش اقتصاد افغانستان در پل سقوط کرده و در رده 161 قرار دارد، اما در بخش اینترنت افغانستان جایگاه قبلیش را حفظ کرده و قناعت بخش است. میگوید که این وزارت برنامه دارد که برای بهتر شدن وضعیت خدمات اینترنتی 250 تاور در مناطق پرنفوذ نصب کند و نیز از قرقیزستان تا 2 ماه دیگر 10 جیبی اینترنت وارد کند. در همین گزارش از نظر شاخص اقتصادی از رتبه 151 به 161 سقوط کرده که نشان می‌دهد که وضعیت کلی اقتصادی افغانستان خراب شده. طبعاً تاثیر خود روی خدمات اینترنتی و توسعه مخابرات در افغانستان می‌گذارد. خوشبختانه ما جایگاه خود حفظ کردیم، ولی تلاش می‌کنیم که جایگاه در سال‌های آینده در رده‌بندی‌های آینده صورت می‌گیره افغانستان حداقل 10 الی 8 رتبه باید صعود کنه. در 13 سال گذشته بیشترین سرمایه‌گذاری در بخش خدمات مخابراتی صورت گرفته، نزدیک به 2.5 میلیارد دلار. اما با وجود این همه تا هنوز در 14 ولایت کشور فایبر نوری وصل نشده و فیصدی زیاد از باشنده های افغانستان به خدمات اینترنتی دسترسی ندارند. اگر گروه های عراس افغان سلاح بر زمین نگذارند، مردم یک جا با نیروهای امنیتی در برابرشان میستند و آنان را نابود میکنند. شبکه فعالان جوان برای اصلاح و تغییر در مراسم از نیروهای امنیتی پشتیبانی کردند و هشدار دادند که دیگر باید جنایت و آدمکشی در کشور نقطه پایان گذاشته شود. و این فعالان مدنی همچنان تاکید میکنند که گروه نوظهور داعش در پی نفاق افغانی در میان شهروندان کشور است و نیاز است تا مردم در کنار نیروهایشان قرار گیرند. اماده روستایی جزئیات می‌دهد.
لحظات بیاتماندنی و سرشار از حس وطن دوستی را در این مراسم ایجاد کردند. مراسمی که برای پشتیبانی از فداکاری های نیروهای امنیتی کشور برا انداخته شده است. در اینجا همه از شجاعت و قهرمانی های نیروهای امنیتی میگویند. نیروهایی که در یک سال پسین با ایستادگی در لحظات دشوار توانستند از وطن و مردمشان دفاع کنند. افغانستان خدمت میکنم. حالا هم شهروندان کشور و فعالان جامعه مدنی به منظور همین خوشی گرد آمدند و از نیروهای امنیتیشان تقدیر میکنند. حق چوک چیندن خپل ځان قربانی، حق چوک چیندن د دې هیواد لپاره د مبارزې لپاره اراده انګلې دي. هغه د افغانستان حق قشر دی چې د ملت څخه راپورته شوی دی. اما در کنار تقدیر این نیروها، فعالان جامعه مدنی هشدار میدهند که هراس افغانان باید دست از سلاح بردارند، زیرا شهروندان کشور دیگر تحمل جنایت و آدم کشی های بیشتر را ندارند. درست است که ما لباس نظامی نداریم، اما به وحدانیت خدا قسم که حتی حاضر هستیم که اگر چنانچه تهدید در حد بالایش برسد در کنار شما مسلح شویم و جز کس و سربازانی باشیم که فرمانده ما از اردوی ملی، از امنیت ملی و پلیس ملی در افغانستان باشیم. سخنگوی وزارت امور داخله هم نبرد با گروه های هراس افغان در کشور را مبارزه جهانی می داند و می گوید امنیت جهان با امنیت افغانستان گره خورده است و جهانیان باید به این امر توجه داشته باشند. دنیایی را باید بداند که ما امروز در خط اول مبارزه با تروریسم قرار داریم. مبارزه ما تنها بر ثبات منطقه و ثبات افغانستان نیست. مبارزه ما مبارزه جهانی است و این صدای ما را و این پیام ما را باید دنیا درک کنه و دنیا قدردانی بکنه از عمل کرده هر سرباز افغانستان. سال روان سال دشواری برای این نیروها گفته شده است، چرا که در این سال نظامیان کشور ناگزیر بودند به تنهایی و بدون همراهی نیروهای بین المللی در میدانهای جنگ حاضر شوند و از کشور و مردمشان دفاع کنند. هرچند ضعف در مدیریت و رهبری نیروها سبب شدند تلفات و زیانهای زیادی را به ویژه در ماهای پسین متحمل شوند. شبکه خبرنگاران و فعالان مدنی در معرض خطر امروز اعلام موجودیت کرد. این شبکه به نهادهای مدافع از حقوق خبرنگاران هشدار می‌دهد که به تکه‌داری خبرنگاری در کشور پایان دهند. این شبکه تازه تأکید می‌کند که موارد زیاد از فساد و برخوردهای سلیقه‌ای و سیاسی نهادهای مدافع از حقوق خبرنگاران را افشا می‌کند. اخیراً خبرنگاران و فعالان مدنی در کشور روزهای پرتهدید و پرتنش را تجربه می‌کنند. عبدالمناف فیضی ولسوال ینگی قلعه ولایت تخار از سمتش استعفا کرد. او دلیل استعفایش را عدم حمایت مقام های ولایت از وی بیان می کنند. آقای فیضی عبدالملک تاتار فرمانده امنی این ولسوالی را در قاچاق مواد مخدر و مداخله در کار ولسوالی نیز متهم می کند. اما فرمانده پلیس ولسوالی ینگی قلعه این ادعا را توطئه می داند و می گوید عبدالمناف فیضی از 4 ماه به این سو بر سر وظیفه‌اش حاضر نبوده است. از همراهیتان با مهمترین ها از یک سپاسگزارم. خدا نگهدار.